کاتالینا دلوس روس ای لسپرگوئر، ملقب به لا کوینترالا، چرا که موهای بلند و قرمز داشت و شبیه به رنگ گل سرخی به نام کوینترالا بود. اون یک زمیندار اشرافی و قاتل شیلیایی در قرن 17 بود. اون به زیبایی و رفتار بیرحمانش با خدمتکاران شناخته شده بود. شخصیت اون در داستانها و در فرهنگ شیلی به عنوان یک زن شرور و بدرفتار باقی مونده. لا کوینترالا در خانواده از زمینداران ثروتمند بزرگ شد. اون تحصیلات خوبی نداشت و تا زمان مرگش نیمه باسواد بود و عمدتاً هم توسط پدر و مادر بزرگش مراقبت میشد. در رابطه با لقب لا کوینترالا نظری دیگه هم هست که میگه این نام از این واقعیت ناشی میشه که اون برده های خودش رو با شاخه های از گیاه کینترال که یک گیاه بومی با گل های قرمز بود شلاق میزد که البته با رنگ موهای قرمز کاتالینا هم مطابقت داشت. کاتالینا چهره سفید، قدی بلند، موهای قرمز و چشمانی سبز پررنگ داشت و زنی بسیار زیبا و دلربا محسوب میشد. اون ترکیبی از خون سرخپوستان آمریکایی، اسپانیایی و آلمانی بود که به اون یک ویژگی‌های فیزیکی بسیار قابل توجهی داده بود که اون رو خیلی جذاب کرده بود. یکی از اولین اتهامات علیه اون این بود که اون پدر خودش رو به قتل رسونده و گو اون رو با قضا مسموم کرده بود. این اتفاق باید زمانی رخ داده باشه که پدرش در سال 1622 زمانی که تنها 18 سال داشت در بستر بیماری هم بود. با وجود گزارش این جنایت توسط عمش به مقامات، کاتالینا هرگز تحت پیگرد قانونی قرار نگرفت، شاید به دلیل کمبود شواهد و البته نفوذ خانواده‌اش هم بود. در سپتامبر 1626 در سن 22 سالگی کاتالینا با یک سرهنگ اسپانیایی یک ازدواج مصلحتی میکنه. اون جانشین 42 ساله ماله بود که خانواده‌اش از خاندان بارسلونا بودن. داستان‌ها میگن که کاتالینا هرگز کشیشی که مراسم ازدواج اونها را برگزار کرد رو نبخشید و سعی کرد اونو حتی به قتل برسونه. اگرچه طبق برخی روایت‌ها کاتالینا عاشق کشیشش شده بود. 1 سال بعد از ازدواجشون کاتالینا اولین و تنها پسر خود گونزالو رو به دنیا میاره که در 8 یا 10 سالگی از دنیا میره و تقریبا در سال 1628 خواهرش در پرو درگذشت و کاتالینا مالک بخش بزرگی از زمین‌های خواهرش در شیلی هم شد. شوهر کاتالینا از رفتارهای بیرحمانه کاتالینا آگاه بود اما همچنان نسبت به اون مهربان بود. کاتالینا هم برای اون احترام زیادی قائل بود اما هرگز عاشق شوهرش نبود. گفته میشه که در سال 1624 کاتالینا از طریق نامه عاشقانه یک رعیت ثروتمند را از سانتیاگو به منزل خودش دعوت میکنه. وقتی اون رو در آغوش میگرفت کاتالینا اون رو با چاقو میکشه و این جنایت رو به گردن یک برده میندازه که متعاقبا همون برده اعدام شد. با این حال برخی به این نسخه از داستان مشکوک هستند زیرا کاتالینا اصلا نوشتن بلد نبود. همچنین گفته میشه که اون معشوق سابق خود انریکه که از شوالیه‌های مالتا بود رو به این دلیل که با احساسات اون بازی کرده بود کتک زده بود و حتی با چاقو به اون حمله کرده بود، چرا که قرار بود صلیبش که نمادی از اشرافیتش بود رو در ازای بوسه به کاتالینا بده، اما اون زیر قول ایستاده بود. انریکه حتی روابط عاشقانه خود به راهب پدرو د فیگوئرا که عشق افلاطونی کاتالینا هم به حساب می اومد اعتراف کرده بود. همچنین گفته شده که اون پس از یک قرار عاشقانه یک شوالیه را در مقابل یک مرد دیگه به قتل رسونده. اون یک برده سیاه‌پوست رو بدون هیچ انگیزه‌ای به قتل رسونده بود و 2 هفته جسد اون رو نگه داشت. بیرحمی اون به حدی رسیده بود که کارگران شورش کردن اما با رشوه‌ای که به ماموران داد خیلی زود بردگان دستگیر شدن و آنها را به ملک کاتالینا برگرداندند.
در سال 1660 با توجه به تعداد گستردگی شکایات علیه اون تحقیقات رسمی و مخفیانه آغاز شد و در نهایت اون رو در خونه خودش دستگیر کردن و برای محاکمه جنایی به سانتیاگو منتقل کردن. اون تقریبا 40 قتل متهم شده بود. محاکمه اون خیلی جنجال به پا کرد. به هر حال اون از یک خانواده بسیار با نفوذ و ثروتمند و اشرافی بود و به دلیل ارتباطات بسیار زیادی که داشت حتی قضات از پرونده اون حمایت کردند. محاکمه حتی متوقف شد و کاتالینا آزاد شد. 3 دهه بعد دوباره خواست به این بود که عدالت اجرا بشه و صحت اتهامات رو دوباره بررسی کنن، اما اون 9 سال پیش از دنیا رفته بود. پس از مرگ پدرش و همسرش زمین‌ها و دارایی‌های زیادی به اون رسیده بود و اغلب خودش اداره زمین‌ها و مستاجران رو به عهده داشت. کاتالینا طبق وصیت‌نامه‌اش مورخ 1665 هزینه مراسم عشای ربانی در کلیسای سن آگوستین را برای خود و عزیزانش و همچنین کسانی که تحت سرپرستی اون زندگی کرده بودند پرداخت کرد. اون همچنین کلیساهای زیادی رو هم تأسیس کرد. اون در 15 ژانویه 1665 در سن 61 سالگی که در اون زمان سن بالایی هم به حساب می اومد درگذشت. اون تقریبا تمام زندگیش رو با ترس گذرانده بود، تنها بود و تقریبا همه و مخصوصا زیر دستانش از اون متنفر بودن، اما مراسم تشییع جنازه‌اش بسیار با شکوه برگزار شد و طبق سنت خانواده در کلیسای سن آگوستین به خاک سپرده شد. بسیاری از دارایی‌های اون به حراج گذاشته شد، اما بسیاری از املاکش هم سالها رها شد، زیرا مردم خرافاتی بودند و از داشتن هر گونه ارتباطی با این آدم بسیار شرور می‌ترسیدند.